هم داستان سرای خلقی. شخصا من بیشتر داستان سرای او را بها میکنم، برای که با مهارت بنهایت در سطح بلندی فرهنگی همون چیزا قرائت میکند، دوتار خوب مینوازد، با همون دوتارش آوازش جور است. در همین لحظه ها میخواهم که از همون اپاس گروغلی همون گل پوشید کرته ها را و حلیله پوستی ما را همین بربست کرده، همین چهره همین معرکه این شب را خیلی شکوه شهامت بخشد، خاطری مخلصانش شاد بگرداند با هنری والایش. روی صحنه میخوانیم میرزا جان سعدالله، داستان سرای
آمد داوان برقص همه نور علی خانه کلتکر یک دل یاره دینار شب پیدا یک باره دینار همشان چنین رساره پشت تنه نور علی دا پاره جان در تنه گشت میوان خچه پرتاف بالای بزوان زرد سفیلی باقا ایزره دختر گشتن گریخ چپا سر دینارم مرد دینی پیسر حقی ششتگی های عوض خانه در صحبت همه بک سلطان دینارم پرتاف شدن گریانه عوض دینارم دید با جانور مردم و برگه در بره گمزه گوجان پیسر جایی گم نسته آتجان شکر آمدم در چونیشان بنا نگریف شکار خانتانه بازگشت کردم آتش سفر در چندل خمیدم به شهره گذشتم رسته احمد خان دیناری گشتن خش با آسمانه دستای مرگا کرده پل جون شبی در باقی احمد خانه دختری احمد کرده گمان آمد دوانه کلتکر یکی دل یاره دینار شبی در یک باره دینار همچنان چرین هست داره پوستی تنهای مشیده ده پاره زنم سفیدی باخشه ایزره دختر ترسی گریخ چپ ازار دینار هم مرد دیدم پدر حقی دینار گیفتم باتریونی آمدم به نزدی همتونی دریگم عوض تویان رنگ پیشان خیز به آسمانه در سخند آمد احمد شیطان در توان دینار ای زمانه دفتر من دادم در نور علی خان عوض قبول نمک نسلو احمد تحسی به وفایی در کار نسته دختر شما دختر تبا بر ایزره شهری ریحان عرب در سیحال اولادی دیناری ما آنجایی دختر تبا فروش در نو پاچو یک دینار بخر بگی بیایی گلی تحصیل به وفا حقی دادی در قبر آمده یک سلطان سخن داده در نور علی جوان گبزه گفته بله جوان دفتر شمه گیری دینار تانه همین نور علی کاکل حیدر
شنیدگی سخنا رنگ پیشانی خش در هوا ترکی کرده ای تختی پاچویی من همیشم خشی بدگمان عوض رشت در بلکوان حقی Ana, sıkıştım. گل خشای دل خشای خانشی بلبل خشای گل خشای دل خشای خانشی بلبل خشای خانشی بلبل خشای اما با پیشی گل خشای خانشی بلبل خشای اما با پیشی گل خشای شهبت های بری در برخم به سلایی دختر یاره گو شهاره بمونه پیشی زباره گل کرده فای نهاره مانده پیشی چشماره پوشیده کرتهاره حلیل پوشی ماره چکنه کای گلاره سر تا دامنی پاره های ندیدم بیاره پشم و پیشی چشماره سرخی دای نواره پودره کدای لیجاره تیمان کدای چشماره سرخی بری رخساره هم تکاشی سیاره سرقی نماله پیشی برتب سمت مار کرت کاغذی جای دار در گوش گوشاری زرگر لر نماکی نگر سر برچم ای دختر مثل تمری و کفتر یکلی دمی بهاره لبی و قطاره دخالی می نداره خالش بار نداره وقت بیش خوردی آجان سبکی بمیشی دندان شلفه شبکی آسمان جنبش خور حد پری فرد هست و مالی پری عجب گلای پنجوری سبیره بینی منبری درد و میشنفتی تیلا تو پقل تا پشتی پا قدش علی فیالا دندان سیمی بسمیلا عجب گلای زیبا خمید خوب رویان و پیشی میرزا پلوان قریب داد با صد مکان وقت دیدن یک دیگر بری دستی دفتر پرتا پنجه ای بپر گیله بر سر داده شیر بچه چولی خیبر آبی دیده دشمنام بباره و ای دوبر انا ایره هنر میگم Torna gufт.